اگر نانی که یا بساط نمویسیم ما که اصلا درستش نیست. ما همه وسیله نمال خونه شما که چیزی داریم ما چیزی داریم ما جمعشون کنیم یا علی این من وسیله ما شما نیستن این جمع کنیم قالیدم مال دیگه که نبود خانم حسین پور باید بیام یا با آقای حسین پور یا با همین خدایا شد وسیله چیزی که دارین یا همین جمع بکنین کارمون ما نه خانم اصلا دیگه هیچ راهی نداشتیم خواهش میکنم بفرمایید جمع بکنین کارمون اصلا دیگه هیچ راهی نداشتیم دست در نکنم دست در گذر ترامه براتون فقط زیجران کنه حاضر کنه ارچه بس ماله انا در مستقبلی نتاجایی اوی خیلی ما خب بگیم اول بگیم نیفروشو تا من رفتم بودم نه پیش نیچه اینا ایده غین صاف کن در بوده پوزیشن تو چکم بات کاش کنم خب اینا تو او قبای زینی هم سالنی بری بیشو بیدردم یه تنها بیدردم تخینی تا یک قلبی بزنی خانه خواستی قلبی راست مالی خیلی ما از خورای دقیقه پیش چه راست تقریبا در دردم داخله یا؟ نصف بیاد بزن منم بگیم علیسه میشه چه؟ فرونی بزن تا یاد نستش کنم ما یه دقیقه آشپلم کامل ندارم رو فری ایو خواهدارش در ما وقت شون شده در دادم ده باشه ساله برای مای تابنم رو کامپیوتر سرچ دیدم یو الان ما کلام اوشون نظری و ما چی کنی؟ بتیگم بلندیسی به هم بله بلندش ایتم نبی بگیرم اینو نستش کنم برام ها یواش بیار کسی بیاره بگیر الان مکن نه دست درا دست خواب کنی ندرا دست خیلی شو بوده برام ریشوی دست بشو بوده استی من بردم برده Non già staš? Ma, je lepo. Daj nam. ماستر
خوبه حسین پور؟ سلامتی؟ آقای حسین پور کو تشریف دارن؟ اون زندان زندان چه؟ ازت میشه ما شکایت کرد مامان تشریف داره؟ میزنن؟ ایدا صابونتی بده سلام خوبی ممنون حسین بفرمایید پور. دو داخل سلامتی؟ ممنون سلامت ببخشید. خواهش آقای بفرمایید آقای حسین پور را زندان همون پشتتون میو رفتی داخل پیله مکار شانسی چرایونت بیا داخل خاصی یا الله ببخشید خواهش بفرمایید بفرمایید بله داخل پیله لایم دیگه روز چه سید بیو بخشی پیله برداشت و رفت بله خراب شد چی بی دوباره ما هم بدیم کتای زی یقاب زی بسیار زی دی ماش کاش چی پیس و مجرو بودش خب حالا خانم حسین پور آقای حسین پور که در زندان هیچی ما الان 3 ماه هونه دایم آقای حسین پور اجاره خواستیم ببینیم تکلیف اجارهش چی بوده ما هم خانم با هم بحث که راجع با یکی منزل داریم اجاره هیچ تکلیفش هم هیچ چیز مشخص نیست خواستیم ببینیم حکایت کار ما چی بوده این 3 ماه کرایه چه جوری با پرداخت کنیم کی باید پرداختش کنه حالا آقای حسین پور حالا دستم در نکنه چی این سلمان دیم یا بو هم یه صبر مکتای جای کار کنم مثلا یا ما هم گرفتاریم ما هم یعنی مشکلمون حل کنیم خونه نداریم اجاره که اجاره مونه بسونیم مشکلمون حل کنیم اینجوری هم ما متسون خیلی مفهوم خوش ایداد بگو خب حالا چون نهاد بیام خود دی ایمان خیلی اذیتی چی ایزه مولشی بسیار ای ترسون داشت کاشیم رد دوشم که دوی بوش من دوباره با ما و دعواتی حالا مجبورم خم برای جای کار چی حسین پور سپاسگزارم ما میرسی اجاره‌مونه اگر هم بینی خانم حسین پور اینجوری با این شرایط میتونین ترین برین یه خونه کوچیک‌تر اجاره کنین یا اتاق اجاره کنین یه جوری اجاره کنین که از پس کرایه‌اش بردین شما درستی بی آی نداری مخ نو نسان که شاست ساختمون دینه بخواد توری بی خوی ماما بیاونه بی برداشت اول میره ایتونه چون حالا ما اگر این چه حالا می‌کنم یه صبری هم به ما کن تا خون برن یه جایی یا کار کنم مثلا یا یه چی حسین پور ما گرفتاریم ما خیلی گرفتاریم ما هم ایرو گیر بیم که ممون نمیداریم اجاره خیلی یه چیزی گیرمون بیاد که مشکلاتمون حل کنیم اینجوری که نبوی کار آی نادری دستم در نکنه ای چند منطقه دیمون دستم در نکنه ایو بو یه صبری هم بکن چقدر ما باید صبر کنم یه ماه 2 ماه الان باید معلوم نیست زور کنم سید چجوری شما جوری کنین شما برین یه جایی یه اونه اجاره کنین یه اتاق اجاره کنین خمی بچه‌لی من یه جای کارگری یه کاری کنم چه دیگه با اصلا ما که ده صبرمون سالمه نونی باید که با شما اینجوری ده با شما کنار بیاد اما نه یعنی چه نانی خانم حسین پور اگر نانی که یا بساط نمویسیم ما که اصلا درستش نیستن ما همه وسیله نمال خونه شما که چیزی داریم ما چیزی داریم هر اساسا رو جمع کنین یا علی هیچ چیزی ما هیچ کاری نمی‌تونیم انجام بدیم ما هیچ چیزی داریم داخل این اتاق نه این اساسا همه وسیله مال خونه یه مقدار وسیله داریم خواهش کنم شما جمعشون کنید یا علی این من وسیله مال شما نیستن این جمع کنید قالیلم این قالیلم مال اینجوری که نبوی خانم حسین پور باید بیام یه بار با آقای حسین پور یه بار با همین خدایا شد وسیله چیزی که دارین دیگه همین رو جمع بکنین کارمونه ما با شما درگیر و با همه در ما کی باید مشکل کی باید مشکل حل کنه هر روز میام یا بساطی یا ایرو با هم دعوا کنین یا هر یه جوری منو سرگرم میکنین امروز صبح نبوی که مشکل منو حل کنین ما اصلا نمیتونم حقیقتش باید کرایه منه یا امشو ایدیم یا از این اونه زمین سرا نه چند روز یا چقدر نه خانم اصلا دیگه هیچ راهی ندارم خواهش میکنم بفرمایید من سر جمع بکنید کار کنم اصلا دیگه هیچ راهی ندارم هیچ کار نمی‌تونید آی نادری شیر مال محلا ایشو برن کوره یعنی چه برای کوره ما باید چه بکنم خانم حسین ما هم گرفتار اصلا ما جای نه بچه‌لو مدرسه برشو کوره ما باید چه بکنم خانم حسین پور باید چجوری تکلیف کنه کی قرار مشخص کنه مالتم برم مخ هیچ چی نارم بخواد فقط این گوشواره دوره الای درام نه ما گوش ما طلا چیزی نمیخوام ما پیل نیاز دارم ما پیل خواهم اگه بریم گوشواره صبح بفروشین پیلش کنین پیل مبلغ کرایه منو بیارین اگر هم اینجوری نوید تا فردا شما فرصت دادین بو یه فرصت دادم بره چقدر ما باید فرصت بدیم چجوری فرصت بدیم به چه عنوانی کی این نه خام مالا بس شو سلام مالای نه کو خانم حسین پور ما اعصابمون خرابه ما هر روز باید بیایم با شما درگیر بودیم سیمونه همه چیز هم مال ماه لا بیاد درست کنه ولی چند باشه
خانم حسین پور ما رند ما اصلا به جام تکون نمیخورم. می ساختمونمون هم تا تکلیف مشخصه بود. شما برین ما رندن در ماشینشینم یارم طبقه بالا ایشینم شما برین طلایل بفروشین پیش بریم بینم. ما اصلا دیگه تحت هیچ عنوانی و ایرو به جام تکون نمیخورم. باید تکلیف مشخصه بود. باشه یه دو یک کارش کنم. الان جون طلایل نردای مجبورم برام فروش. ما الان دارم منتظر مونامونی ساختمون تا تکلیف کارمون مشخص کنیم. در غیر صورت باید اسباب کشی کنیم. همه بعد چیزی هم نانی واسهتون جمع کنین و بریم به صدام. باشه اگر فرصت هم ویدی نه خانم حسین ما رندن در منتظر مونام تا فیلم تهیه کنیم بیاریم فیلم نبین. در غیر صورت دیگه اسباب کشی کنیم. من بزنم که دارم مجبور بابرم فروش شوگان پیش برمش برم. بیا ایران ما هم زشو که بیا الان بیا تا بریم ساده مردم بریم بیا بری تاثیر بودم الان خود سکنم بیا ایران پندش که تامری لگونش سکنم الان من اونو خوب رنده مانو بسی Ik dacht dat ik zo piano bij me, weet je? Weet je? Ella, mag je iets in de hand voor? Super met piano. Oh, super met. Oh no. Mama, mag ik pil nou? Want daar deed dat. Iets in de hand. الان میستم این دیرو بری الان دب بفروشن چه به ابو مادر واسه من نرسم من ناراحت کنم در دیدم من ناراحت تو خودت سکرم مثلا پیادم در چای نوریم تو همین نزن کنم شانسی ما نروست روست خمی سوناسی در بیا برای ماما هاون شو چرا من پیاده من نیست چه بس گیری ببینم اوسی سوناسی ما نه نمی‌بود می راست کنم sama bu masalah bre ha بعد میرن کاری کنم دوباره سیگار میسونم این ورده دیدم تا کافم درستی بخوام الان میگم الان با آخری زندان بخو مستخ ما خدوم مستعان بستان ما يبون تطور زان ناوش بخان بستان ده فارسی مفادات شرح کنی برام فارسی کنم در دادم دوباره بهتر شیستی نسید
ببخشید برم خیابون طلا فروشی باشه دست در نکنه حالا اطلاع فروشی هم میره نه کورو پیاده کنم همین یه جای باست باشه حالا پیاده کنم بلدرام شو خام شو درست الهام ماما عم يستيقظ اشتغلت زبيت ناس شو Sana böyle tam tutmuş şey. Selam. Waxi. Şöyle hasta. پیشو نیاز دارم میگن مال برم جیبم نازم راه یا او بیشتر کنیم تو من پیلش نیاز دارم یه خب بیشتر کنیم باش دست دارم دست در نکنم دست علاوه پیشو بخواه یه خوردش ایدمه چرای هونه یه خواه شایدمه یه سی دوران در بگم در بگم ماما مجبور رو بشت سرما برخی تو در بگم بگه سرما میکرد بگه زامه رو بریم اشکال کنم سرمای کنیم بسه بعدا خوشحالی که سناسی در بگم رازی برای الهامول شو بکنم بدأت تبي
هیچ نه خنا هیچ نه ماما خیلی دوباره بیام برسیم کسی ها دوباره هم بخوری بزرگ کشوردان سیدگرم بدم جای از این بستران رو نکنیم در بده نیکن ها اون بزن هم زیبو ده چی خیلی؟ الان ده چی خیلی؟ الاستی همه اینه که شامونه چیه؟ گوشواره نفرات کشمات فرات هم خواهم بسی بسیم ماما یه چی الان؟ گل نیست چمه الان بذار بگی تا فرات توضیح دبیو الان من بس طبعا هاته صغيري بعمو صغيري من رفت یه شوارش فرو پسی یک چراغونمون هلای خواب شوی رسیده الان دستش شوی خیلی یک چراغونه ها؟ ها؟ بعدی شوافة دامة غسيلة السيطات إسلام النبي ها ده بيلا مني خيط صغار بينا بشعري ده
ایمان اگر یه پیاس ایدیمش تازه ماشیش اومد دمریم نبی واسه این ندرش بگی چرا بگی دست در ارچه بس ماله انا در مستقبل نترجایی خب ما خد بگیر یمو اول بگیر نیفروشو تا من رفتم بودم حواس لیم را زن بچه نبرای یه زای واسه ماما ایوان دوباره ما هم نه دوباره باید کاری که نمیسونیم سیش الهام اول بگه خب اول هر راست کاری سومش رو سوی دوام دمجری فاصله مونده در دوام دمجری بیا وسیله تبرد یا اینا بیا الهام صدام آره نمیگیری باید سازم ما فابران بسونش رو جان بسیش الان اصلا خوب شده هلا راه ده خیلی جدید صاحب کنه الان بسونش رو سیت یاس رئیس سن ازیت میکنی همین الان برام بسونش رو سیت یاس برام ها طبعا ازیت هم که الان بسونش رو سیت یاس نه بیارو خدا ستم مسام نگی خیلی بجری سکنان گناه به قرآن تقصیر به آتری چه ایمان او نامی تو نه چرا شد نه چی هر رو ایت میکنه مجری در جان مجری ایمان طوری نگوشوارا سی سنت من آرا ده مجری در داده مجری بيو بقلم فاصل ما يبغى يبغى ما قصر براسلي فقط جالب زي ويال بيره يا ما نزل خابوش مزن بس جام بيا ما نبغى سارة يا بري بري داردا بري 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 داردا بري بري دم أجري بري بري داردا بري يا لا سيتم خيابوني تيناجيش وطعمه بيرو ها يا ابو ريم نبي ريم نبي وهلا جاي لا تورني نبي شيء نبحث عصير ده مجي دار ده مجي ما ينبغى مستعد أشهر